سلام بچه‌ها، من زهرام و خیلی خوش اومدین به کانال ژامو. تو این ویدیو میخوایم با همدیگه آموزش این کیف صندوق شکل که الهام گرفته از یه مدل کیف از برند شنل هست. فکر می‌کنم اسمش ونیتی باشه، ورژن ونیتیش. و خب یه کیف خیلی خاصه و زیب میخوره و این سایزی که من بافتم کلی چیز توش جا میشه و میتونین گوشیتون و هر چیز دیگه رو توش قرار بدین. مرسی بابت حمایت قشنگتون که کلی به هم انرژی میده. بریم که ویدیو رو شروع کنیم. برای بافت این کیف احتیاج داریم به تقریباً 500 گرم مهره پلاستیکی سایز 10 که من از نوع تراشه استفاده کردم، تقریباً 40 متر نخ ماهیگیری شماره 7، یک عدد زیب که سایزش طولش به اندازه بستگی به کیفتون داره، به بستگی به سایز کیفتون داره، ولی این سایزی که من بافتم رفتم خرازی و بهشون گفتم که یک زیب به من بدین که 40 سانت باشه. 40 سانت واسم بریدن. این فرمانش هم جدا میتونین تهیه کنین و اگه بخواین زنجیر و مدبر و این حلقه باز رو هم میتونین استفاده کنین و همچنین یک عدد نخچین. برای شروع تقریبا 2 متر نخ جدا کنین. 4 تا دونه مهره بردارین و بندازین داخل نختون. به این شکل 4می و یا همون آخری رو بیارین سر نختون و توی دستتون نگه دارین به این شکل. و حالا سر دیگه نخ رو بیارین و به صورت مخالف از داخل همین مهره رد کنین. دو انتهای نخ رو به هم بچسبونین و به اصطلاح همسر کنین و محکم بکشین. به این شکل اولین خونمون که یه خونه 4 تایی و یا همون حاوی 4 تا دونه مهره هست تشکیل شد. برای ادامه بچه‌ها وارد یه روتین میشیم به این شکل که 3 تا دونه مهره بردارین، یکیش رو بندازین داخل این سر نخ، یکیش رو داخل اون سر نخ. ببینید به این شکل. حالا سومی رو بیارین بندازین داخل یه سر نختون، فرقی نداره کدوم، به این شکل و با سر دیگه نخ ببافین، به صورت مخالف واردش کنین، همسر کنین و بعد بکشین. این همسر کردن رو واسه این انجام میدیم چون در ابتدا نخمون جدیده و ثبات نداره. اگه این کار رو انجام ندیم در ادامه یه سر نخمون کوتاه و یه سر نخمون بلند میشه. این کار رو تا 2 تا خونه اول ادامه میدیم. پس چی شد؟ الان این روتین رو هی قراره تکرار کنیم. 3 تا دونه مهره برداریم، یکیش رو داخل این سر نخ، یکیش رو داخل اون سر نخ بندازیم و با سومی ببافیم. به این شکل بچه‌ها سومین خونمون هم تشکیل شد. همین روتین بافت رو ادامه بدین تا جایی که دلتون میخواد. بچه‌ها این تعیین کننده این ردیف اولمون تعیین کننده طول کیفمونه و همون اندازه ادامه بدین. من میرم ادامه میدم و اندازه مورد نیازم که رسید میام بهتون بگم که در ادامه چیکار کنیم. خب بچه‌ها من بافتم رو ادامه دادم. الان ببینین 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 تا خونه من بافتم واسه این ردیف اولم. من یه دونه دیگه خونه میخوام ببافم و الان میخوام به شما هم بگم خونه آخر از ردیف اولتون رو چجوری ببافین. 3 تا دونه مهرتون رو بردارین و اینجا هر 3 رو بندازین داخل یه سر نختون، فرقی نداره کدوم رو ببافین. به این شکل سومی رو توی دستتون نگه دارین و با سر دیگه نخ ببافین. به این صورت اینم از خونه 13 من، خونه آخر از ردیف اولم. این الان طولیه که واسه کیفم من میخوام. شما بچه اگه بخواین اینو میتونین بلندتر یا کوتاه‌تر کنین، ولی روتینش همینه، شروعش خونه وسط و پایینش به همین شکله. الان میخوایم با هم دیگه ردیف بعدی رو شروع کنیم. واسه شروع ردیف بعدی بچه‌ها 3 تا دونه مهره بردارین و ببینید الان یه سر نختون به سمت بافته و یه سر نختون به سمت بیرون بافته. واسه شروع ردیف دوم هر 3 تا رو بندازین داخل این سر نختون که به سمت بیرون بافت هست و ببافین. به این شکل اولین خونه
از ردیف دوممون تشکیل شد. خونه های بعد رو وارد روتین میشیم به این شکل که بچه ها نخ پایین رو از مهره کناریش رد کنیم. دو تا دونه مهره بردارین، بندازین داخل نخ بالا و ببافین. به این شکل اینم از خونه دوم از ردیف دوم. خونه‌های بعد رو دقیقا با همین روتین نخ پایین از مهره کناریش رد میشه، دو تا دونه مهره برداشته میشه، داخل نخ بالا انداخته میشه و بافت میشه. بچه اینجا اگه نختون کوتاه شده میخواین کار نخ جدید اضافه کنین، من یکم جلوتر فلسفه اضافه کردن نخ رو بهتون میگم، برین اونجا اونو ببینین یکم، بعد میتونین کارتون رو ادامه بدین. حالا همین روند بافت رو ادامه بدین، خونه‌های بعدی رو ببافین تا اینکه برسیم به آخرین خونه از ردیف دوم. من میبافم، خونه آخر میبینمتون. بچه‌ها من بافتم و داشتم ادامه میدادم. اینجا نخ من کوتاه شده. یعنی چی؟ یعنی دو سر نخ من به 15-20 سانت آخرش رسیده و اینجا وقتی اینه که نختون رو رد کنین و با نخ جدید کارتون رو ادامه بدین. واسه این کار یه فلسفه ما داریم، فلسفه اضافه کردن نخ جدید که به این شکله. از این بعد قرار توضیح بدم. مرحله اولش اینه که قبل از اینکه نختون رو رد کنین به یاد بسپارین که موقعیت نختون چه شکله. یعنی ببینین نختون از کدوم مهره رد شده و دو سرش به چه شکله. حالا اینجا که به خاطر سپردین بیاین دو سر نخ رو بین کل کار رد کنین. این یعنی چی؟ یعنی دو سر نخ رو دقیقا ببرین همون جاهایی که بافت نخ هست و بافت انجام دادین. همین شکلی برین. فقط توجه کنین که مثلا از اینجا نرین اینور و نختون بیفته بین کار و تمیزی بافتتون رو بگیره. نکتهش همینه. بعد همین شکلی رد کنین تا این قسمت دیگه باز نشه و محکم شه، کارتون هم یکم صاف و صوفتر بشه. همین شکلی بعد بگیرین دو سر نخ رو رد کنین. دیگه با توجه به این فلسفه میتونین هر جا نختون کوتاه شد نختون رو رد کنین و نخ جدید اضافه کنین. همین شکلی به رد کردن ادامه بدین. خیلی خب بچه من نخم رو رد کردم. من این قسمت محکم شده و اینجا میتونم دو سر اضافی رو از ته بگیرم و قیچی کنم. حالا اینجا واسه ادامه دوباره تقریبا 2 متر نخ جدا کنین و بچه بهتون گفتم لوکیشن نختون رو به خاطر بسپارین. کجا بود؟ دقیقا توی این مهره بود. پس بیاین نخ جدیدتون هم دقیقا از توی این مهره رد کنین. حالا اینجا چیه؟ اینجا این نخ بالاتونه، نخ پایینتون که بعد الان همون روتین رو ادامه بدین. نخ پایین رو مهره کنارش رد کنین، داخل نخ بالا دو تا دونه مهره بندازین و ببافین. نخ جدیده تا 3 تا خونه اول همسر کنین حتما و بعد بکشین. من بافتم رو ادامه میدم، خونه آخر میبینمتون. خیلی خب بچه‌ها من بافتم رو ادامه دادم و الان رسیدم به خونه آخر، خونه 13ام از ردیف دوم. واسه بافت این خونه نخ پایینتون رو از مهره کناریش رد کنین. و اینجا 2 تا دونه مهرتون رو بردارین، هر 2 تا رو بندازین داخل نخ پایین و ببافین. محکم بکشین. خیلی خب بچه‌ها به این شکل اینم از اتمام ردیف دوم. بچه‌ها روتین این ردیف رو در نظر بگیرین. شروعش، پایانش، خونه‌های وسط، هر کاری که کردین رو از این به بعد همین شکلی قراره با همین روتین ردیف‌های بیشتری ببافیم. الان مثلا فقط یه نکته کوچیک میتونید بزنین قبل ویدیو ببینین چیکار کردین. اگه هم که یادتونه با همین
روتین ادامه بدین. الان مثلا میخوایم ما شروع کنیم ردیف سوم رو، 3 تا دونه مهره برمی‌داریم و میندازین داخل این سرنختون که به سمت بیرون بافت هست و میبافین. همین روتین ردیف دوم رو هی تکرار میکنین و ردیف روی ردیف میبافین. این ادامه دادن بافتتون باعث تشکیل شدن پهنای کیفتون میشه. حالا ببینیم بر چه اساسی چقدر میخواین و اون رو ادامه بدین. من میرم میبافم، چند ثانیه دیگه میام پیشتون. خیلی خوب بچه ها، همینجور که میبینین من بافتم رو انجام دادم. بچه ببینین اینجا من چند ردیف بافتم؟ 1 2 3 4 5 6 ردیف بافتم. بهتون گفتم ادامه دادن این ردیف ها پهنای انتهایی کیفتون رو تعیین میکنه. من دوست داشتم یه همچین شکلی باشه. حالا بچه ها واسه ادامه تقریبا 2 متر دوباره نخ جدا کنین و بیاین که با هم دیگه ادامه بافت رو ببینیم. بچه واسه ادامه نختون رو از یکی از این مهره های این دور کار رد کنین. مثلا من از این رد میکنم، از این مهره. حالا میخوایم شروع کنیم به بافت. واسه شروع 3 تا دونه مهره برمیدارین و میندازین داخل یه سر نختون، فرقی نداره کدوم. من میندازم داخل این سر نخم و میبافم. نخ جدیده تا 3 تا خونه اول همسر کنین و بعد بکشین. به این صورت اولین خونمون تشکیل شد. واسه یه بافت خونه های بعد وارد یه روتین میشیم به این شکل که نگاه کنین این نخ پایینتونه که به سمت بافتتونه، این نخ بالاتونه که به سمت بیرون بافتتونه. این نخ پایینیه رو از مهره کناریش رد کنین. واسه من میشه این مهره. به این شکل 2 تا دونه مهره بردارین، بندازین داخل نخ بالا و ببافین. محکم بکشین. بچه ها میبینین اینجا رو چه شکلی شد؟ قراره این مرحله از بافتمون به این شکل باشه که الان این بافت رو ادامه بدیم تا دور این بافت مستطیلی شکل اولیه‌مون رو بگیره. الان واسه ادامه همین روتین این خونه رو تکرار میکنیم. نخ پایین از مهره کناریش رد میشه و با 2 تا دونه مهره بافت میشه. به این شکل هم از خونه سوم از این قسمت از بافتمون. بچه همین روتین رو انجام بدین. از فلسفه اضافه کردن نخم استفاده کنین. بافتتون رو این دور تا دور ادامه بدین تا برسیم به این نقطه شروع و یا همون نقطه پایانیتون. خیلی خب بچه ها، همینجوری که میبینین من بافتم رو دور تا دور ادامه دادم. الان رسیدم به اینجا نقطه شروعم و یا همون نقطه پایانم و بافت خونه آخر از این ردیف و قسمتم. واسه این کار نخ پایینتون رو بچه ها علاوه بر این مهره کناریش از این مهره هم رد میکنین. در مجموع از 2 تا دونه مهره. به این شکل. و اینجا بچه ها یه دونه مهره برمیدارین، میندازین داخل یه سرنختون، فرقی نداره کدوم، و میبافین به این شکل که هم میکشین. اینجا اولین ردیفمون به این شکل تکمیل شد که اینجا بعد 2 سرنختون رو رد کنین و بیاین که بهتون بگم چیکار کنین. خیلی خب بچه ها، من نخم رو رد کردم و اضافیش رو هم بریدم. بچه این قسمت از بافتی که میبینین این قراره در کیفتون باشه. خب اینو در نظر بگیرین. حالا دقیقاً برین یه تیکه دیگه دقیقاً به همین شکل ببافین و بیاین. خیلی خب بچه ها، ببینین من 2 تا تیکه‌ای که بهتون گفتم رو بافتم. الان بچه ها یکیش رو بذارین کنار، یکیش که بهتون گفتم در کاره اینو بذارین کنار، با این کاری نداریم.
یکی از این تیکاتون رو بیارین، نختون رو دوباره بیارین، یه مقدار نختون رو، و حالا نخ رو از یکی از این مهره‌های لب رد کنین و شروع کنین دوباره دقیقا همین روتین این ردیف دور رو تکرار کردن و هی ردیف روی ردیف بافین. این قراره ارتفاع تقریبی کیفتون رو تشکیل بده به هر اندازه‌ای که دوست داشتین. این رو بیاین بالا. دقیقا روتین بافتش مثل همین ردیف دوره. الان 3 دونه مهره بردارین بندازین داخل یه سرنختون رو ببافین و ادامه بدین. من میرم میبافم به اندازه مورد نیازم که رسید، میام که با هم دیگه ادامه بدیم.